همه بغضشون گرفته، چرا بارون نمیاد؟ همه بغضشون گرفته، چرا بارون نمیاد؟ لیلی مرد از غم دوری، چرا مجنون نمیاد؟ روی ماهش کجا پنهون شده؟ اون رفته کجا؟ چرا از اون ور ابرا دیگه بیرون نمیاد؟ نیتت رو واسه فال قهوه کردم، ولی حیف عکس چشمای قشنگت توی فنجون نمیاد. منو کشتی تو با اون خنجر دوریت، عجبه. منو کشتی تو با اون خنجر دوریت، عجبه. چرا از این دل دیوونه یکم خون نمیاد؟ مگه تو بیخبری مومو پریشون میکنم؟ دل تو حتی واسه موی پریشون نمیاد. دلت از بس که سفیده و لطیفه مثل برف، از خجالت تو برفی تو زمستون نمیاد. تو دلم فقط یه بار مهمونی بود، تو اومدی. تو دلم فقط یه بار مهمونی بود، تو اومدی. درا رو بستم از اون وقت دیگه مهمون نمیاد. صدای بارون قشنگه به شیشه که میخوره، اما با غم نجیب روی ناودون نمیاد. دو سه بار واسه نوشتم مثل آینه میمونی، تو یه بار جواب ندادی چرا شمدون نمیاد. عمری اسیرتم، اسیر اون چشمای ناز. عمری اسیرتم، اسیر اون چشمای ناز. یه ملاقاتی واسم یه بار به زندون نمیاد. نمیگه کسی واسه مرمتش فکری کنیم، هیچ کسی سراغ این کلبه بیرون نمیاد. زندگی بازی شطرنجه و من منتظرم، طرف مقابلم ولی به میدون نمیاد. گاهی وقتا انقدر آب و هوا ابری میشه که قد اشکای من از رود کارون نمیاد. گاهی با خودم میگم شاید میخواد ذوق بکنه، اما معلومه نخواد بیاد که پنهون نمیاد. اون که برای دیدنش ستاره میشماری اهل نازه، پس با یه خواهش آسون نمیاد. توی نامه آخری کلی دلیل آورده بود، مثلا چون تشنه یا سایه گلدون نمیاد. لااقل کاش راستشو برای من نوشته بود، کاش واسم نوشته بود به خاطر اون نمیاد. لااقل کاش راستشو برای من نوشته بود.
کاش واسم نوشته بود به خاطر اون